امشب در 24 پاسخ آمریکا به درخواست‌های ایران برای بازگشت به برجام. محمد مرندی گفته گزارش العربیه درباره رد درخواست‌های ایران توسط آمریکا دروغه. مشاور تیم مذاکره کننده ایران میگه تهران در حال بررسی پاسخ واشنگتن. It would give Iran $100 billion a year. This money will not build schools or hospitals. همزمان انتقاد اسرائیل از عملکرد مقامات آمریکایی و اروپایی در روند مذاکرات برجام. ایران گفته در صورت نهایی شدن توافق نظارت کامل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو در چارچوب تعیین شده میپذیره. و دور دوم حملات هوایی آمریکا به مواضع سپاه پاسداران و شبه نظامیان مرتبط با ایران در سوریه. جمهوری اسلامی ارتباط با شبه نظامیان هدف قرار گرفته رو تکذیب کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش ایالات متحده آمریکا به متن پیشنهادی اتحادیه اروپا و درخواست‌های ایران برای احیای برجام پاسخ داد. هنوز جزئیاتی از این پاسخ منتشر نشده. فقط شبکه خبری العربیه مدعی شده بود که آمریکا هیچ کدام از شروط ایران رو برای بازگشت به برجام نپذیرفته. با این حال محمد مرندی از مشاوران تیم مذاکره کننده ایران به شدت این ادعا رو تکذیب کرده و گفته ایران در حال بررسی پاسخ آمریکاست. وال استریت ژورنال هم به نقل از منابع آگاه گفته احتمالاً مذاکرات طولانی‌تر میشه و بعیده که آمریکا نظرات جمهوری اسلامی درباره متن توافق پیشنهادی اتحادیه اروپا رو بپذیره. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. سمیرا، بالاخره بعد از مدت قابل توجه آمریکا پاسخ داد. گزارش‌های ضد و نقیضی در مورد اینکه چقدر آمریکا همراه شده با درخواست ایران داره منتشر میشه. گزارش‌های ضد و نقیض الان چند روزه که فردا داره منتشر میشه از اینکه دقیقاً آیا آمریکاست که با جمهوری اسلامی ایران سازش کرده، آیا جمهوری اسلامی ایرانه که با آمریکا سازش کرده و حالا هم که پاسخ ایالات متحده به جمهوری اسلامی ایران رو داریم، باز چیزی بر ما روشن نشده دقیق جزئیاتی از آنچه که آمریکا به اتحادیه اروپا گفته در رابطه با تغییراتی که جمهوری اسلامی ایران اعمال کرده در اون متن نهایی اتحادیه اروپا چیزی بیرون نیامده. دو کنفرانس خبری امروز برگزار شده. یکی کنفرانس خبری آقای کربی بود، هماهنگ کننده ارتباطات استراتژیک شورای امنیت ملی آمریکا، و دیگری کنفرانس خبری وزارت امور خارجه است که در هر دو کنفرانس خبری خبرنگاران از سخنگوها در رابطه با ایران و پاسخی که آمریکا داده سوال پرسیدند. وزارت امور خارجه هیچ گونه جزئیاتی رو اعلام نکرده و گفته در ملأ عام راجبش صحبت نمی‌کنه. همچنان مایله که آمریکا به تعهدات دو جانبه برجامی خودش برگرده. در همین حد صحبت‌ها مونده. حتی در رابطه با آزادی زندانی‌های دو تابعیتی هم از معاون سخنگوی امور خارجه سوال شد که باز جواب قاطع و روشن و به روزی دریافت نشد. اما جان کربی نکات مهمی رو گفته. شاید دو نکته رو میشه اشاره کرد که در صحبت‌های آقای کربی اهمیت ویژه‌ای داشت. یک اینکه آقای کربی تصریح کرده که همچنان اختلاف میان ایالات متحده و آمریکا باقی مانده. این به این معناست که آمریکا پاسخ مثبتی به تغییرات جمهوری اسلامی ایران نداده. در نتیجه جوابی هم که داده احتمالاً مورد پسند و خوشایند جمهوری اسلامی ایران نخواهد بود. بحث دیگری که آقای کربی مطرح کرده و به روشنی هم بهش اشاره کرد اینه که آمریکا به هیچ عنوان حاضر نیست که بحث اختلافات ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو پیوند بزنه به بحث برجام و پرونده اختلافات رو مختومه اعلام بکنه. این مسئله است که در چند روز اخیر راجبش بسیار صحبت کردیم. ایران خواهان این هستش که پرونده اختلافاتش با آژانس مختومه اعلام بشه. پیشتر آمده بود که یک پاراگراف رو روز آخر انریکه مورا اضافه کرد به اون متن نهایی و اون در رابطه با همین اختلافات آژانس بود. در اون پاراگراف قید شده بود، اینها رو وال استریت ژورنال میگفت، که اگر که ایران تعهد بده که تا قبل از روز اجرا پاسخهای درست و قانع کننده بده، پرونده مختومه خواهد شد. با این همه در حال حاضر چیزی که به نظر میرسه اینه که باز سر این مسئله اختلاف بسیار زیادی وجود داره. در همین 2 روز گذشته، در همین 48 ساعت از سوی جمهوری اسلامی ایران چند نقل قول رو شنیدیم مشخصا در رابطه با اختلافات و آقای اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران باز هم امروز اشاره کرده که این توطئه اسرائیل بوده، در ترقوزآباد اسرائیل بوده که مواد اورانیوم غنی‌سازی شده آورده. پس این دو نکته از سوی جان کربی بوده که ما شنیدیم
میدیم. ولی همونطور که خودت هم اشاره کردی به خبری که العربیه منتشر کرد که گفت به کل آمریکا با خواستای ایران مخالفت کرده، آقای مرندی هم از رایزن‌های تیم جمهوری اسلامی ایران بهش واکنش نشون داد. با این همه منابع از ایران اینطور میگن که جمهوری اسلامی ایران اومده بررسی جامع و گسترده متن آمریکا و پاسخ‌های آمریکا رو آغاز کرده. اگر که پاسخ‌های آمریکا به تمامی پاسخ‌های منفی بود، شاید این بررسی جامع صفت جامع رو نمی آوردن. پس در نتیجه چیزی بوده که جمهوری اسلامی ایران داره بررسیش میکنه و باز همونطور که منابع نزدیک به ایران میگن ممکنه که تا روز جمعه هم ایران نظر خودش رو در این رابطه اعلام بکنه. همونطور که به درستی هم اشاره کردی سمیرا، علیرغم بعضی گزارش‌ها و فقط هم العربیه نبوده، پلیتیکو هم گزارش مشابهی داشته، البته مال پلیتیکو منتها برخلاف العربیه که میگفت هیچ کدام از امتیازاتی رو که ایران دنبالش بوده آمریکا نپذیرفته، پلیتیکو میگه که آن چیزی که ایران می‌خواسته دقیقاً نبوده. اما بعضی از خبرنگارانی که کم و بیش نزدیک هستند به بدنه حاکمیت در ایران این ور اون ور که دارن توییت میکنن، طبیعتا ما متن نهایی رو که هنوز ندیدیم، ولی به نظر میاد واکنش از تهران شاید مثبت‌تر از اون چیزی هست که در گزارش‌های مثل آن چیزی که العربیه یا پلیتیکو گفته داریم میشنویم. فرد نکته که وجود داره اینه که هر بار که ما یک گمانه‌زنی کردیم که مثلا اختلافات ایران و آژانس حل شده است، ایران قبول کرده که پاسخ بده، باز دیدیم که چند روزه بعد اخباری اومده که نشون دهنده وجود اختلافات بوده. من فکر می‌کنم صحبت‌های آقای کربی که راجع به اختلافات باقی مانده داره صحبت می‌کنه بسیار حائز اهمیت است، از این منظر که واقعا این اختلافات حل نشده. ما چند روز پیش از وزارت امور خارجه آمریکا این سوال رو پرسیدیم که آیا جوابی که شما دارید میدید به شکلی که شما دارید صورت بندی و فرمول بندی میکنید آیا یک آره یا نه از سوی جمهوری اسلامی ایران خواهد داشت یا نه، یا دوباره رفت و برگشتی خواهد بود، که پاسخی ما نگرفتیم. ولی به نظر میرسه باز هم با توجه به اینکه اختلافات حل نشده، نت پرایس هم روز گذشته اشاره کرده بود که هنوز اختلافات بین طرفین باقی مونده، آنقدر زیاد که حتی ممکن اصلا برجام دویی در کار دیگه نخواد باشه. در نتیجه نکته اینه که باید منتظر باشیم ببینیم که پاسخ ایران چه خواهد بود. آیا ایران دوباره خواهد اومد روی پاسخ‌های آمریکا پاسخی بده، مجددا آمریکا بخواد جوابی بده؟ اینه که واقعا گمانه‌زنی‌ها بسیار زیاد هست. بحث اختلافات باقی مانده در 10 روز گذشته راجع به تضمین‌ها بسیار صحبت می‌کردیم که جمهوری اسلامی دنبال تضمین هست. باز بحث آژانس مطرح شد. چیزی که به نظر میرسه بین طرفین تا حدود زیادی رفع شده همون بحث خروج سپاه از فهرست سازمان تروریستی است که دیگه راجبش اخباری نمیشنویم، ولی همچنان این مباحث باقی مانده و به رغم اینکه آمریکا این پاسخ رو داد که چندین روز هم منتظر پاسخش همگان بودند، باز به نظر میرسه که شاید اختلافات نیازمند دیپلماسی بیشتری باشه. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. نخست وزیر اسرائیل هم از توافق احتمالی انتقاد کرده و گفته که این توافق مانع از توسعه هسته ایران نمیشه و به تهران امتیاز مالی قابل توجهی میده. امتیازات مالی که به گفته او نه خرج ساخت مدارس و بیمارستان‌ها بلکه خرج حمایت مالی از سپاه پاسداران و بسیج برای سرکوب مردم ایران میشه. یائیر لاپید گفته این توافق بدیه و با استانداردهایی تعیین شده توسط خود بایدن، یعنی جلوگیری از تبدیل شدن ایران به یک کشور هسته‌ای، مطابقت نداره. نخست وزیر اسرائیل همچنین گفته این توافقنامه سالانه 100 میلیارد دلار به جیب دولت ایران میریزه، پولی که به گفته او جمهوری اسلامی میتونه برای تامین مالی نیروهای نیابتیش در منطقه استفاده کنه و منافع اسرائیل و آمریکا رو در منطقه تهدید کنه و اسرائیل در برابر اون سکوت نمیکنه. ما برای همه روشن کرده ایم اگر توافقی امضا شود اسرائیل موظف به پایبندی به آن نیست. ما برای جلوگیری از تبدیل شدن ایران به یک کشور هسته‌ای اقدام خواهیم کرد. ما برای زندگی در سایه تهدیدات هسته‌ای رژیمی خشن و افراطگرا آماده نیستیم و از آن جلوگیری می‌کنیم. همین حالا هم بنیامین نتانیاهو نخست وزیر سابق اسرائیل توییتی کرده و گفته با یا بدون توافق من هرگز نخواهم گذاشت که ایران به سلاح‌های هسته‌ای دست پیدا کنه. در آمریکا هم واکنش‌ها به بازگشت احتمالی دولت بایدن همچنان ادامه داره. با وجود انتقادات نمایندگان جمهوری‌خواه، بعضی از دموکرات‌ها از تلاش دولت بایدن برای بازگشت به برجام دفاع کردن. کریس مورفی سناتور ایالت کنیتیکت گفته چطور کسی میتونه به این نتیجه برسه که آمریکا بدون توافق هسته‌ای امن‌تره. مورفی گفته از زمان خروج ترامپ از توافق برجام زمان دستیابی ایران به بمب از 1 سال به چند هفته رسیده.
به گفته او بازگشت به برجام تنها راه برای تغییر این واقعیت فاجعه باره. یک مقام ارشد اسرائیلی هم در مصاحبه با اشکان صفایی خبرنگار ایران اینترنشنال گفته اسرائیل هر آنچه که لازم باشه برای جلوگیری از تبدیل ایران به کشوری در آستانه ساخت سلاح اتمی انجام میده. این مقام اسرائیلی گفته بهترین راه برای رسیدن به یک قرارداد خوب اینه که یک گزینه نظامی معتبر هم روی میز باشه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، هنوز جزئیاتی از این پاسخ ایالات متحده آمریکا منتشر نشده، اما در همین زمان کوتاه هم واکنش‌ها کم نبوده این برآمد. ببینیم ماراتون همینجور داره ادامه پیدا میکنه و بیشتر خبرنگاران هم فقط اکتفا میکنن به اون چیزی که از دولت‌های مختلف دارن میشنون. آمریکا اینو گفته، اسرائیل اونو گفته، سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی اینو گفته، بدون اینکه ماها هیچ دسترسی داشته باشیم به اینکه بدونیم در اون مذاکرات چه میگذره، چه حرفایی رد و بدل میشه، چه مدارکی رد و بدل میشه. و این نگرانی است که الان مدت هاست مقامات اسرائیلی دارن در مورد تیم مذاکره کننده آمریکایی به خصوص شخص رابرت مالی که به نظر میاد نظراتش خیلی نزدیکتر هست به اون چیزی که در جمهوری اسلامی میگذره تا در ایالات متحده. جروزالم پست در یک مقاله نوشته که آقای مالی به ایرانی ها به طور مستقیم گفته است که اگر دنبال این هستند که بخوان برجام اگر امضا بشه رو کاری بکنن که موندنی باشه و رئیس جمهوری بعدی و کنگره نتونه از اون خارجه، بهتره برن و شرکت‌های آمریکایی رو اجازه بدن که داخل بازار ایران بشن و وقتی اون شرکت‌ها نفع مالی ببرن اون وقت خودمون شرکت‌ها به جای جمهوری اسلامی در کنگره لابی خواهند کرد. بی سابقه است. من اصلا به یاد ندارم که هیچ نماینده ویژه‌ای در امور هیچ کشوری در وزارت خارجه آمریکا بخواد بیاد به یک کشوری که کشور متخاصم هست اینجوری مشاوره ارائه بده. شما میتونید تصور کنید که مثلا اگر در دولت قبلی همچین اتفاقی افتاده بود، در دولت ترامپ مثلا اگه آقای زلمای خلیلزاد به طالبان اومده بود مشاوره داده بود یا آقای برایان هوک، خیلی از خبرنگاران آمریکایی چه سر و صدایی به پا می‌کردن و به درستی هم، یعنی جایگاه در واقع یک نماینده ویژه از وزارت خارجه در امور ایران نیست که بخواد به ایرانی ها و طرف ایرانی مشاوره بدهد و این نگرانی است که اسرائیلی ها داشتن. دلیل سفر مشاور امنیت ملی اسرائیل دیروز واشنگتن هم همین بود که این اسرائیلی ها باور دارن که کاخ سفید از عمق و میزان امتیازاتی که نماینده ویژه ایالات متحده رابرت مالی داره به ایرانی ها میده اطلاع ندارند و واسه همین اومدن اون لیست گذاشتن جلوی کاخ سفید تا ببینم هم چیزی واقعیت دارد یا خیر. غیر از اون هم بحث این که جمهوری اسلامی و امریکا بخوان این قرارداد رو امضا کنن و به اون برگردن، فقط به امضای اون قرارداد منتهی نمیشه. از وقتی که اگر هم احتمالاً اون رو بخوان امضا کنن طول میکشه به خاطر قانون اینارا در کنگره 30 روز باید کنگره اون رو بررسی کنه. اگر حتی از مانع کنگره رد شه 6 ماه تا 9 ماه کارشناسا طول میکشن تا به مرحله اجرا برسه و تا اون موقع فردا دنیا هزار چرخ میخوره و جمهوری اسلامی دیدیم یک رژیمی است که قابلیت کنترل بخش‌های مختلف خودش رو نداره. یعنی ممکنه پس فردا یکی از فرماندهان سپاه تصمیم بگیره مثلا برای امریکایی رو به گروگان بگیره یا پهپادهای گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی حمله بکنن به منطقه‌ای که آمریکایی هستن و فشار یه جوری بر دولت بایدن زیاد بشه. اگر خدای نکرده اتفاقی بیفته که موجب درگیری و جنگ بشه، اون وقت دولت بایدن توان اینو نخواهد داشت که جلوی کنگره بخواد مقاومت کنه اگر کنگره بخواد زیر برجام بزنه و همه چیز رو لغو کنه. ممنونم از همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. رئیس سازمان انرژی اتمی ایران گفته مسائل پادمانی مطرح شده علیه ایران ساخته و پرداخته اسرائیل و ایران خودش رو در 20 سال گذشته متعهد به مسائل پادمانی و NPT دونسته. محمد اسلامی گفته آژانس نمیتونه ادعا کنه که در ایران فعالیت‌های وجود داشته که با عدم انطباق پیش رفته و او گفته ایران از مدیر کل آژانس انتظار نداره بیاناتی رو مطرح کنه که به گفته او خواست اسرائیل. اسلامی در مورد نظارت آژانس هم گفته هر نظارتی رو در چارچوب برجام میپذیریم. نظارت رو در چارچوب توافق برجام برای همون فرآیندهایی که برای محدودیت هسته‌ای هست رو که قبلا پذیرفتیم به اون پایبندیم. برگردن به برجام، آنچه که در برجام تفاهم شده بوده و تعهد طرفین متعاهد بوده ما به همونا پایبندیم، نه یک کلمه کمتر نه یک کلمه اضافه تر.
این اظهارات اسلامی در حالیه که یکی از مهمترین موارد مورد اختلاف بین ایران و آژانس موضوع جمع کردن دوربین‌ها و نظارت بوده. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، پیش از هر چیز میخوام ازتون در مورد واکنش‌هایی که تا الان شنیدید بپرسم. فکر میکنید که چقدر نزدیک هستیم؟ با سلام خدمت شما بینندگان محترم. ببینید، با توجه به اینی که آمریکا میخواد برنامه هسته ایران رو کنترل کنه و هیچ راهی به جز برجام نیست، یعنی شما یا برجام باید برید یا وارد درگیری نظامی بشید که سیاست خاورمیانه آمریکا نیست، اروپا هم نمیخواد همچین کاری بکنن، چون ارادهشون بر انجام توافق ایران هم مشکلات تحریم‌های گسترده رو میدونه، امکانات درگیری نظامی میدونه و هم مشکلات اقتصادی شو. به نظر من دو طرف الان ارادهشون که توافق بکنن. برخی مشکلات هست که هنوز توافق نکردن. آقای نامور حقیقی، ببخشید حرفتون رو قطع کنم، گزینه سوم چیه؟ ادامه بدون پایان مذاکرات که همین حالا تقریبا همین اون نمیشه. علتش همینه که اگر ادامه بدون پایان مذاکرات بشه و ایران به اورانیوم غنی‌سازی انجام بده، میره تو تحریم‌های مکانیزم ماشه، حتما اسرائیلی‌ها یه اکتی میکنن و خب این هم برای ایران بسیار خطرناکه. اون موقع یعنی ایران وارد یه تونلی میشه که تهش معلوم نیست که چیه. و من بعید میدونم که توجه کنید، روحانیت اگر بخواد وارد بازی با ریسک بالا بشه، عملاً میزان اختیارات و کنترل حکومت رو بیش از پیش در دستان سپاه قرار میده و من بعید میدونم که روحانیت همچین کاری رو بخواد بکنه. یعنی این ملاحظه رو دارن در کشورهایی که به این سمت بخواد بره، به سمت ساخت بمب اتم، قدرت سیاسی هم به طور کامل میاد دست نظامی ها و من فکر میکنم اونها این ملاحظه رو دارن. اما در مورد صحبت آقای اسلامی، ببینید این روند بی‌اعتمادی که شروع شده بعد از این بود که مصوبه مجلس ایجاد شد و بر اساس مصوبه مجلس که بعد از انتخاب بایدن صورت گرفت چند تا اتفاق افتاده. یکی اینی که همون دوربین ها جمع شدن که اشاره کردید. دومی که به خصوص بعد از روی کار اومدن آقای اسلامی که اصلا این موضوع رو نمیشناخت، اصلا تعامل نداشت با آژانس و مثل آقای صالحی سابقه تعامل رو نداشت، 4 تا کار ناموفق کردن که این بی‌اعتمادی‌ها رو افزایش داده. همین پرسش ها مونده. نکته اول نحوه نامه‌نگاریشونه. شما نامه‌نگاری دو جون جمهوری اسلامی رو با آژانس ببینید، نوع عبارت‌ها به لحاظ انگلیسی خارج از پروتکل‌های حقوقی، بیشتر بیانیه و شعار سیاسی که کار نمی‌کنه. دومی که نحوه تعامل به صورت نقشه راهی که تنظیم میکنه ایران باید به اونا پایدار باشه. اینا وقتی نقشه راه تنظیم کردن که در زمان آقای صالحی صورت گرفت، این نقشه راه رو انجام ندادن. سوم این است که آقای صالحی، خب اگر خاطراتش هم بخونید میبینید که تعامل شخصیش، دونستن زبان و آشنایی با مسائل فنی، مسائل هسته‌ای خیلی کمک کرده بود در رفع ابهام. حتی در تنظیم قرارداد برجام هم حضور آقای صالحی و حضور آقای مونیز خیلی نقش کلیدی داشت در برجام. متاسفانه در دوره فعلی اینها این تعامل رو ندارن، این توانایی رو ندارن. آقای اسلامی این چیز رو نداره و از همه مهمتر تهدید علنی. اصلا به لحاظ دیپلماتیک این نوع مسائلی که با آژانس هست وقتی به رسانه‌ها کشیده میشه، تهدیدهای علنی گفته میشه، این امکان گفتگو و تعامل رو میبنده و آژانس و اروپا و آمریکا رو وادار به موضع‌گیری میکنه. در حالی که اینا میتونستن با نامه‌نگاری، دعوت از آقای گروسی، صحبت، تنظیم نقشه راه و اعتماد سازی، به معنی اینه که با توجه به اینی که اگه برجام احیا بشه، همه اون پروسه های خاموش کردن دوربین ها، عدم راه دادن بازرس ها، اینا احیا بشه، میتونه اعتماد سازی صورت بشه. بیشتر به جایی که این کار رو بکنن رفتن به سمت شعار دادن که از دیپلماتیک خیلی غلطه. یعنی به خصوص این شعارهایی که آقای اسلامی میده، آقای جمشیدی توییت زد، معاون سیاسی دفتر رئیس جمهور، این تهدیدهای علنی موضع رو حیثیتی میکنه و طبیعتاً آژانس اتمی هم میخواد از پرینسیپال کارش دفاع کنه و عملاً کار پیش نمیره. در حالی که سری قبل اگر نگاه کنید در برجام این مشکلات خیلی بیشتر از این بود، ولی هیچ کس به تهدید و رسانه‌ها کشیده نشد و در خفا در مورد پرچین و اینا خیلی موارد توی دویزان اینا خیلی راحت‌تر از این حل شد، با اینکه موضوعاتش خیلی حساس‌تر بود. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما.
محمد مرندی مشاور تیم مذاکره کننده ایران در گفتگو با شبکه فرانس 24 گفته دولت بایدن دچار ندانمکاری شده، از یک طرف از سوی اسرائیل و حامیانش تحت فشار شدیده و از طرف دیگه با مشکلات داخلی خودش دست و پنجه نرم میکنه و همین فشارها باعث شده که ما هم ندونیم واشنگتن واقعا میخواد چه بکنه. به گفته مرندی این احتمال وجود داره که بایدن بخواد در وضعیتی که اروپا درگیر بحران انرژی با نپذیرفتن شرایط ایران اروپا رو قربانی بحران سوخت بکنه، چون به گفته او شروط ایران واضح و معقولن و به همین دلیل هم قرار نیست ایران از خواسته‌هاش دست بکشه و اگر اونها چنین توقعی دارن سخت در اشتباهن. مرندی در بخش دیگری از این مصاحبه گفته موضوع سپاه هرگز پیش شرط ایران نبوده، اما شرکت‌ها و نهادهای مرتبطی که حضورشون برای اجرای شدن کامل توافق لازمه باید از لیست تحریم‌ها خارج بشن. مرندی همچنین گفته آمریکا ساختار آژانس رو سیاسی کرده، اما باید این هم بدونه که اگر بخواد از پرونده‌های باز ایران در آینده استفاده کنه عملاً توافقی در کار نخواهد بود. آرام حسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، آقای مرندی یک دریچه کوچکی باز میکنه برای ما به اتاق فکر جمهوری اسلامی که چطور اونها دارن مذاکرات رو بررسی میکنن. از واکنش‌هایی که او تا حالا نشان داده، چه در گفتگو با شبکه فرانس 24 و چه از توییتاش، به نظر میاد که ایران محتاطانه شاید از پاسخی که آمریکا داده چندان هم ناراضی نیست. ببینید آقای نت پرایس امروز تکلیف رو روشن کردن توی صحبتاشون، هم مصاحبه هم من متنشو خوندم هم دیدم ایشون خیلی دو تا مسئله رو مطرح میکنه. یکی که تقاضاهای فرابرجامی ایران منتفیه، چون قرار شد راجع به چیزای فرابرجامی اصلا صحبت نکنیم. مسئله دوم که ایشون مطرح میکنه که این به نظر من همین دال بر این صحبت شماست، این که میگن ما امروز از هر روز دیگه نزدیکتریم به توافق و در واقع جزئیات رو دارن بررسی میکنن و این جوابی که الان آمریکا به اتحادیه اروپا داده دال بر این است که به هر حال جای بازه، ولی خوشبین بودن آقای نت پرایس کاملا مشخصه وقتی میگن امروز ما از هر روز نزدیکتریم. منم بیشتر اون لیوان آب و 3/4 پر میبینم در واقع، مخصوصا با اقداماتی که در چند هفته گذشته انجام شده. حتی من فکر کنم الان دیگه جنگ روایت ها و برای سوق دادن افکار عمومی چه در ایران چه در آمریکا این مسائل مطرح میشه. من حتی حمله به مواضع بعضی از گروه‌های شبه نظامی در سوریه رو توسط آمریکا در این راستا میبینم که سوق دادن در واقع افکار عمومی و جواب دادن به مخالفان برجام در آمریکا که بگن شما با این موافقت در واقع دارین نرمش نشون میدید به ایران. اینو اینجوری میبینم و به خاطر که میبینم مثل که توافق خیلی نزدیک شدن، دو طرفین به توافق خیلی نزدیک شدن. آقای حسامی، چون به موضوع حمله ایالات متحده آمریکا به مواضع شبه نظامیان مورد حمایت ایران اشاره کردید، این هم بگم که همین دقایق پیش معاون وزیر دفاع آمریکا در یک کنفرانس خبری پنتاگون گفته که حمله دیشب مهر تأییدی بود بر تعهد ما در برابر به عقب راندن ایران در تهدیدات منطقه‌ایش. او گفته که نتیجه توافق برجام هر چه باشه ما برای مقابله با تهدیدات منطقه‌ای ایران متعهد هستیم و تأثیری بر ما نخواهد گذاشت. بعد اشاره بکنم که این دومین حمله هم است در 2 شب پیاپی در منطقه دیر و زور در سوریه، ولی در همین حملات هم به نظر نمیاد که تلفاتی داشته باشه. یعنی فکر میکنید که چقدر حملات این چنینی میتونه بخشی از این دکترین دولت بایدن باشه که به منتقدانش بگه فکر نکنید که ما میخوایم به ایران آسان بگیریم؟ بعد این دکترین نیست، این در واقع سوق دادن افکار عمومی و اون نراتیو رو، روایت رو از حزب مخالف گرفتن که شما دارید با ایران کنار میایید، رفیق اسرائیل نیستید و دارید در واقع خیلی نرم عمل میکنید. این بیشتر جنبه تبلیغاتی به نظر من داره و اینم که میبینید به خاطری که ممکنه به توافق نزدیک شده باشن، یعنی در واقع این یه دلیلی میشه برای اون. مضافاً به این که به هر حال مسائل منطقه یا سوریه یا حتی لبنان و جای دیگه مستثنا نیست از این توافق. ببینید کسایی که مخالف برجام بودن از اول میگم الانم از 2015 به این بر الانم مخالفن.
کسایی که موافق بودن الان هم موافقن، فقط این روایت ها داره عوض میشه. یه مثلا میگه شما مطرح کردید راجع به دوربین ها بود. ببینید تنها دلیلی که آمریکا سر میز مذاکره است این که میخواد جلوگیری کنه از گسترش تسلیحات اتمی در خاورمیانه و دسترسی ایران به بمب اتمی. بنابراین دوربین های آژانس و اون پروتکل اضافه که ایران امضا کرده جزء لاینفک این قرارداد هست. ممنونم از شما. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما. همزمان با پاسخ واشنگتن به متن پیشنهادی اتحادیه اروپا درباره توافق احیای برجام، دومین دور حملات هوایی آمریکا به مواضع مرتبط با سپاه پاسداران در سوریه شروع شده. ایران اما ارتباط با شبه نظامیان مورد هدف رو تکذیب کرده و خواستار خروج فوری ارتش آمریکا از سوریه شده. ناصر کنعانی، سخنگوی وزارت خارجه ایران، با محکوم کردن حملات آمریکا گفته شبه نظامیان و مواضعی که در استان دیر و زور هدف قرار گرفتن هیچ گونه وابستگی به سپاه پاسداران نداشتند. جان کربی هم ساعتی پیش به رسانه‌ها گفت تأسیسات نظامی مورد حمله در سوریه مشترکاً توسط نیروهای سپاه و شبه نظامیان مرتبط با ایران استفاده می‌شده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای ندیمی، چطوری ارزیابی می‌کنید این حملات رو که وارد دومین شب شده؟ به نظر میرسه که این حملات در راستای همون حملات آمریکایی که در سال پیش انجام شد، مثلا در تابستون سال گذشته در واکنش به حمله مشابهی به پایگاه تنف آمریکایی اومدن چند تا مرکز نظامی این گروه ها و همینطور دپوهای مهمات اسلحه‌شون رو بمباران کردن. اون زمان هم همین دلیل آوردن که ما میخوایم پاسخ متناسب و در این حال محتاطانه‌ای به این حملات ایران بدیم. من فکر می‌کنم اینم در همون راستا باشه. 9 روز طول کشیده تا تصمیم گرفتن، آمادگی به نظر میرسه که پیدا کردن برای این حمله و در این حالی که خب گفتن که این یک پاسخ محتاط و متناسب بوده، ولی برخی گزارش‌ها که من واشنگتن پست می‌خوندم امروز از گروه‌های محلی ظاهراً تلفات هم داشته حمله دیشب و 2 نفر از 10 نفری که گفته میشه کشته شده. البته هنوز دیشب منظورتون چهارشنبه یا سه‌شنبه؟ حمله یعنی آخریش، دومیش، اولیه سه‌شنبه. حمله اولی ظاهرا 10 نفر کشته شدن، از جمله 2 نفر از افراد لشکر فاطمیون که در این صورت کاملا ارتباطی اینا با سپاه پاسداران دیگه مشخصه و من تعجب میکنم که ایران چطور تکذیب میکنه هر گونه ارتباطی و هر چند هم گروه‌های محلی سوریه باشن که ایران خیلی تلاش میکنه در این سالهای اخیر که ارتباط ایجاد بکنه با این گروه‌ها، حتی قبایل محلی رو سعی کرده شیعه بکنه و به محور مقاومت اضافه بکنه. من فکر میکنم این که ایران از خودش اعلام خلیت میکنه یه مقداری عجیبه. میشه این دوتا موضوع رو، یعنی مذاکرات هسته‌ای و برجام رو جدا کرده از این، یا فکر میکنید یک سیگنالی هستش که دارن هم به مخالفان برجام اینجا در آمریکا، در اسرائیل و هم به تهران میفرستن که بدونید که اقدامات منطقه‌ایتون تحت تاثیر برجام قرار نخواهد گرفت؟ خب طبیعیه. من فکر می‌کنم آمریکایی‌ها اگر می‌خواستن کاملا این ارتباط رو جدا بکنن، حمله رو 2 روز زودتر یا 2 روز دیرتر میتونستن انجام بدن، درست در زمانی که قرار بوده این پاسخ آمریکا به ایران بده. این و با توجه به اینکه خودشون رسما اعلام کردن که این حمله گروهایی شده که با سپاه پاسداران در ارتباط بودن، من فکر می‌کنم که به نوعی آمریکا هم می‌خواسته این ارتباط رو ایجاد بکنه و نشون بده به ایران که هرچند که ما در زمینه پرونده هسته‌ای ممکنه با شما به توافق برسیم، ولی رفتارهای منطقه‌ای شما هنوز باعث نگرانی ماست و ما همچنان از تمام روش‌های ممکن استفاده می‌کنیم تا این رفتارهای شما رو محدود بکنیم. از طرف دیگه من فکر می‌کنم ظرف 2 روز آینده طبق مثل روال پارسال رئیس جمهور آمریکا یک نامه‌ای به کنگره آمریکا خواهد نوشت و جزئیات بیشتری راجع به این حمله رو توضیح خواهد داد به نمایندگان کنگره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی اینجا در استودیو با ما، سپاسگزارم. سفیر ایران در کویت به روزنامه الرأی گفته دور ششم مذاکرات تهران ریاض در انتظار اعلام آمادگی از سوی عراق به عنوان کشور میزبانه. به نوشته الرأی قرار بود ششمین دوره مذاکرات ماه پیش در بغداد برگزار بشه، اما به دلیل تحولات سیاسی در عراق فعلا زمان برگزاری اون مشخص نیست. محمد ایرانی به این روزنامه گفته هدف از برگزاری ششمین دور گفتگوها فراهم کردن شرایط برای دیدار بین وزرای خارجه ایران و عربستانه. بغداد تا به حال میزبان 5 دور مذاکرات مستقیم بین ایران و عربستان از بهار پارسال بوده.
حسن هاشمیان استاد دانشگاه و کارشناس جهان عرب از واشنگتن با ماست. آقای هاشمیان، به نظر میاد که همچنان که ظاهراً احتمال احیای برجام داره تقویت میشه، بسیار از کشورهای منطقه خلیج فارس هم دارن روابطشون رو با ایران دوباره بازبینی میکنن. مثلا همین امارات متحده عربی به تازگی سفیر دوباره فرستاده به تهران. چقدر این احتمال رو میبینید که عربستان سعودی که بالاخره رقیب منطقه ایران هم هست، بعد از این توافق احتمالی روابطش رو با ایران بهبود بده؟ این احتمال وجود داره و الان داره قدرت میگیره. البته باید در نظر گرفت که 5 مرحله از گفتگوهای سابق که در سطح کارشناسان اطلاعاتی و امنیتی بود در واقع راه حل‌ها و پیشنهادها را ارائه کرده، ولی الان که مرحله 6م قرار صورت بگیره بایستی در سطح وزرای خارجه به شکل علنی صورت بگیره. در ماه‌های گذشته ما شاهد این بودیم که یک سری علائم مثبت بین دو طرف ظاهر شده. مثلا حملات پهپادی از سوی گروه‌های وابسته به جمهوری اسلامی کم شده یا در بعضی جاها کاملا از بین رفته. همچنین حملاتی که قبلا به کشتی‌ها در آب‌های خلیج فارس صورت می‌گرفت، الان اینها هم در واقع به شکلی کاسته شده یا در جاهای دیگه از بین رفته. بنابراین اینها میتونه تقویت کنه اینکه دور جدید گفتگوها رو به نتیجه برسونه. آقای هاشمیان، فکر میکنید این چقدر نتیجه این هستش که دو طرف خودشون واقعا میخوان روابطشون رو بهبود ببخشن؟ یه بخشش به این دلیل هستش که ریاض تصور میکنه دولت آمریکا امتیازاتی داره به ایران میده که عملاً عربستان و سعودی رو در موقعیتی قرار میده که چاره دیگری جز بهبود روابط با ایران نداره. این موضوع وارده، ولی موضوعات خلافی بین دو طرف، سوریه یک طرف، لبنان، یمن، عراق و بسیاری از مسائل دیگه، اینها بایستی راه حل‌ها و پیشنهاداتی که داده شده بین دو طرف به نتیجه برسه. موضوع بعدی روابط دو جانبه‌ای که بین ایران و سعودی وجود داره، بایستی این روابط هم پیشرفت کنه. موضوع سفارتی که بهش حمله شده و همینطور موضوع برنامه اتمی و برجام هم یک مسئله مهمی است که با این کشورها درگیره. بنابراین نمیشه فقط گفت که چون که آمریکا الان داره اینجا امتیاز میده یا ممکنه به توافق برسه با ایران، اینها هم مجبورن این کارو بکنن. و در تصویر بزرگتر منطقه فقط عربستان سعودی نیست، بسیاری از کشورهای دیگر منطقه هم شرایط داخلی و بین‌المللیشون گره خورده به تهران. چقدر فکر میکنید که یک توافق احتمالی میتونه رو شرایط جاهای دیگری مثل سوریه، مثل یمن، مثل عراق تاثیر بذاره؟ من معتقدم اولین جایی که بایستی به توافق برسن در یمنه. تا حالا آتش‌بسی صورت گرفته، ادامه داره و حملات حوثی‌ها هم کمتر شده. این دو طرف رو تشویق میکنه که در واقع اینجا مخصوصا یمن برای سعودی‌ها یک موضوع بسیار بسیار امنیتی ایجاد میکنه. موضوع لبنان میتونه در واقع یک راه حل دو طرفه باشه که بین ایران و این کشور صورت میگیره و کشورهای دیگه. در سوریه در واقع وضعیت تابعی از کل جهان عربه و کل دنیاست که ممکنه به سوی سوریه گام بردارن یا از سوریه دور بشن. در عراق موضوع خیلی شدید به اوضاع داخلی عراق و بخصوص موضوعات آقای مقتدی صدر بستگی داره. نه سعودی اونجا میتونه خیلی تاثیر بذاره و نه جمهوری اسلامی. بنابراین من معتقدم که اگر گام اول رو در یمن خوب بردارن، گام‌های بعدی موفقیت آمیز خواهد. ممنونم از شما. حسن هاشمیان استاد دانشگاه و کارشناس جهان عرب از واشنگتن با ما. انتخابات مقدماتی در آمریکا دیروز سه‌شنبه در ایالت‌های فلوریدا، نیویورک و اوکلاهاما برگزار شد. در فلوریدا چارلی کریست در رقابت مقدماتی دموکرات‌ها پیروز شد تا در ماه نوامبر روبروی فرماندار فعلی ران دسنتس قرار بگیره. در همین ایالت نماینده فعلی مجلس از حزب دموکرات بیل دیمینگز رقیب انتخاباتی سناتور جمهوری‌خواه مارکو روبیو خواهد بود. در انتخابات ویژه منطقه 19 انتخاباتی نیویورک هم پترایان دموکرات موفق شده رقیب جمهوری‌خواه خودش رو شکست بده و به مجلس نمایندگان آمریکا راه پیدا کنه. یکی از ویژگی‌های انتخابات دیروز تعداد کاندیداهای زنی بود که در این سه ایالت با هم رقابت می‌کردند.
آرش غفوری تحلیلگر سیاسی در استودیو دوباره به ما پیوسته. دیروز خیلی فرصت نشد به نیویورک و اوکلاهاما مفصل بپردازیم، اینقدر روی فلوریدا تمرکز کردیم. امروز بیشتر میخوام وقت بذاریم برای نیویورک و اوکلاهاما اول و بعد بریم سراغ فلوریدا. ببین نیویورک همین گزارشتون بود، پت رایان که برده. پت رایان یه منطقه‌ای داریم، منطقه 19 توی نیویورک که آقای رایان توی انتخاباتی که انتخابات ویژه است، برای اینکه نماینده‌ای که میخواد اینجا انتخاب بشه باید بیاد توی 3-4 ماه آینده توی مجلس نمایندگان هم خواهد بود. ما دفعه پیش صحبت کرده بودیم در مورد رأی دادگاه عالی و اینکه چقدر تاثیر میذاره توی انتخابات. یکی از پلتفرم‌های تبلیغاتی آقای رایان تو همین منطقه‌ای که منطقه سوینگ، یعنی منطقه پاندولی هم حساب میشه، این بود که بارها گفته بود که من مخالف رأی دادگاه عالی هستم و باید حق خواسته سخت جنین برای خانم‌ها به رسمیت شناخته بشه. خیلی روی موضوع تمرکز کرد. من نتیجه رو دارم میبینم، ایشون به حدود 2000 تا اختلاف رأی این منطقه رو برده. البته خود آقای رایان برای انتخابات نهایی از منطقه 18 میخواد انتخاب بشه، برای اینکه حوزه‌های مناطق انتخاباتی عوض شده توی نیویورک. ولی خب این یک پیروزی خیلی خوب بود برای ایشون. تو همین نیویورک اگه بخوام به انتخابات دیگه‌اش اشاره کنم، پیروزی آقای دن گلدمنه. دن گلدمن تو منطقه 10 که میشه طرفای منهتن اینجا انتخاب شده توی حزب دموکرات. کسی بوده که مشاور ویژه حزب دموکرات در کنگره، یعنی مجلس نمایندگان بوده در استیضاح آقای ترامپ و اصلا کلا این اسمش رو، پلتفرمش رو از رو اون گرفته. این که بخشی از نیویورکیا به خصوص دموکرات‌ها با آقای ترامپ مشکل دارن، ایشون هم برنده شده. و در نهایت اگه بخوام بگم ملونی هم توی چیز انتخاب شده، توی منطقه 17 که اینجا هم چپ ها می‌خواستن نماینده داشته باشن، ولی خب حزب دموکرات تونست، بهتر بگیم جریان اصلی حزب دموکرات تونست کاندیدای خودش رو وارد رقابت‌های انتخاباتی بکنه. خانم دمینگز واقعا چقدر میتونه تهدیدی برای مارکو روبیو باشه؟ بالاخره مارکو روبیو یکی از اون سناتورهای شناخته شده و گردن کلفت سنا به حساب میاد. ببین ما دو تا رقابت خیلی هیجان انگیز داریم توی فلوریدا، توی انتخابات سطح ایالت. یک فرمانداری که آقای دو سانتیس با آقای چارلی کریست خیلی راجعش صحبت کردیم. هر دو تاشون کسایی هستن که بارها، به خصوص آقای چارلی کریست هم بارها تو انتخابات شرکت کرده. خیلی هم اسم معروفیه توی ایالت. ولی خانم دمینگز خودش الان نماینده منطقه 10 هست. منطقه 10 منطقه اطراف شهر اورلاندو، خیلی منطقه لیبرالیه. و آقای مارکو روبیو سناتوری بوده که 2016 آقای مارکو روبیو وقتی من حرفتو قطع می‌کنم، البته لیبرالای فلوریدا هم الزاما یعنی از نظر مالی لیبرال نیستن، ممکنه از نظر اجتماعی لیبرال باشن، ولی خیلی هاشون حتی اونایی که به قول معروف از نظر اجتماعی لیبرالن وقتی به بحث پول و تجارت و اینا میرسه محافظه‌کار میشن. بهتره بگیم دموکرات هستن، چون مثلا دارم میگم جنوب ایالت میامی و مناطق حوزه انتخاباتی پایین، اینا با اینکه دموکرات هستن اما با برخی از دیدگاه‌های لیبرال حزب دموکرات همگامی ندارن. اونا مسیحیان کاتولیک هم هستن اونجا. بخش‌های از کوبایی تبارها که در اونجا هم هستن، در اتفاقا اطراف شهر میامی زیاد هستن، باشون مشکل دارن. اما در هر صورت کوبایی البته معمولا جمهوری خواه خودشون، کوبایا اونا که سنشون بالاتر بیشتر جمهوری خواهن، اونا که سنشون پایینتر بیشتر دموکرات هستن، ولی با 70% کوبایی تبارها از لاتین تبارها اگه بگیم اینا جمهوری خواه هستن. ولی خب ببین همین خانم دمینگ خیلی تو استیضاح آقای ترامپ هم خیلی فعال، دمینگز تو استیضاح آقای ترامپ هم خیلی فعال بود دیگه. ایشون با مارکو روبیو، من یه نظرسنجی انتخاباتی دیده بودم در مورد رقابت این دوتا، توی یه نظرسنجی خانم دمینگز جلوتر بود، تو بقیه نظرسنجی مارکو روبیو جلوتره. ایالتیه که احتمالاً مارکو روبیو باید برنده بشه. خود مارکو روبیو 2016 که می‌خواست، ببین مارکو روبیو چیز بود دیگه، امید آینده حزب دموکرات بود از 2000 حزب جمهوری خواه، ببخشید از چهره‌های جوون و جدید و مثل اوبامای جمهوری خواه بود، لاتین تبار، تمام کسی که کلا پلتفرم حزب جمهوری خواه روی بر اساس ایشون چرخیده بود. ایشون 2016 وقتی می‌خواست تو انتخابات ریاست جمهوری شرکت کنه، گفت من اصلا انتخابات سنا رو دیگه نمیخوام دوباره راه بکنم. وقتی که ترامپ میاد بالا ایشون پایین میاد، اون موقع رقیبی داشت به نام پاتریک مورفی که دموکرات محافظه‌کاری بود. چون فکر می‌کردن جمهوری خواه تو این ممکنه ببازن، از آقای روبیو خواستن که دوباره بیاد و الان هم دوباره رقیب سختی خواهد بود. خانم دمینگز رقیب آسونی واسه آقای سناتور روبیو نخواهد بود. ولی خب ایالتی که خیلی انتخابات جذابی خواهد بود دیگه. دو سه تا موضوع به شکلی فراحزبی هستش که خیلی‌ها فکر می‌کنن شاید رو انتخابات داره تاثیر میذاره. یکی بحث سخت جنین هست، یکی بحث وارسی خانه ترامپ هست
وقتی نتایج رو می‌بینی، نظرسنجی‌ها رو می‌بینیم، موارد چقدر تاثیر گذاشته واقعا در پای صندوق رای؟ ببین خب ما سخت جنین رو تو نیویورک به راحت قشنگ داریم می‌بینیم، تو منطقه 10 منطقه 12 همین منطقه‌ای که گفتم منطقه 19 اصلا آقای رایان پلتفرمش روی مخالفت با سخت جنین بود. اینو داریم می‌بینیم. هنوز در مورد چیز نمی‌دونیم. ولی این جایی که تو نیویورک گفتی مناطق سنتی لیبرال هستن. نه دیگه منطقه 19 منطقه‌ای که تقریبا منطقه 19 میشه بالای مترو بگیم بالای نیویورک متروپولیتن ایریا، یعنی شهر بزرگ نیویورک اونجا و پایین شهر آلبانی. یه منطقه میشه 18 و 19 و 20 اینا مناطقی هستن که تقریبا هومه هستن، متوسطن، چون نیویورک هر چقدر پایینش باشیم دموکراتن، میریم بالا جمهوری خواه هستن، یه منطقه سمت چپ بوفالو بازم دموکراته، این وسط همه جمهوری خواه هستن. این سه تا مرز بین دموکرات‌ها و جمهوری خواه هستن توی ایالت نیویورک. خیلی اون به اون معنی که مثلا دیستریکت 21 جمهوری خواه هست نیست، پاندولی تقریبا حساب میشه، رقابتشون هم حساسه. خب ما اینو داریم توی انتخاباتی که رقیبش هم چیز بود دیگه، رقیبش همین حرفی رو نمیزد، اصلا مخالف بود، میگفت من مخالف سخت جنین هستم به صورت شخصی و خب اینو ما به عنوان مشخص نمی‌بینیم. تو فلوریدا همین موضوع رو آقای دوسانتیس با اینکه فرمانداریه که خب ما میدونیم خیلی جمهوری خواهه، ولی برخلاف بقیه مثلا فرماندارا مثلا تو آلاباما که اینا میان محدودیت‌های ایالتی هم بعد از اینکه اون قانون تصویب میشه، قانون دادگاه تصویب میکنه بستن، آقای دوسانتیس محدودیت ایالتی خودش رو اضافه نکرد، همون 15 هفته برای محدودیت سخت جنین رو قائله. ممنونم از سوارش غفاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. بیننده 24 بودید با من فرداد فراساد. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان میبریم.